تا وقاف قیامت از من دخش تا وقاف قیامت بفهمیدی من گلک نگه نیست برای تو بکش کنی که باش تو السلام علیکم. خوبه چشتنی؟ چشتنی جنجیر خوب هستی گله؟ دیگر هستی جنجیر شکر فضل خدا. دست روش هم بابایه؟ نه من برای خمینال بود بدو سلام شایی ما نور پخته دست رو با نگذار شاید خرابه. گله جو من بیامدم بفهمیدی یک گپ این گپ ما خودتو فیصله کنم. باید اگه به گپ میفهمی عزیز دل من خود برای تو فیصله نمیکنم. چه کار گیلک بگذار که ما گپ بخور کنم. من نفهم که تو چی میگی. خب که میفهمی مگه اون یک کار یا اینا چیشی رو بردیشی بفهمیدی؟ اینا ما تا کشه مدت تو زنگ زدم. امروز فیصله میشه هر کارش امروز فیصله میشه. تو که نمیری نمیتونی با خاطر که نمیری چه کار نمیذاری که برای برای کلون کنه با برای کلون خب بگو عقل کمال خب سر جا خود یارم اختیار زن کنه دارم برای کلون عقل کمال خب سر جا خود خب هیچی شما نکن تو برای کلون رو بگه مترو داشته تو هم از اون تو برای کلون تو نمو باشه خود کله تو اگه دماد منی باید خجالت بکشی تو خجالت بکش تو خجالت من رو پیش آده من میگم گذشت خصلت مردان است گذشت خصلت مردان به گلو گیلا گیته که پرازه برای کلون من وجود احترام داره تو هم دماد منی مگر موت احترام داشته باشه خوان هم موت احترام داره درسته عقل خب سر جا خوب یعنی دیگه ازش تیریت نداره بابا تو یک کلمه بگو ما به خصلت مردان نمیفهم عباس میفهمی فقط امیر برو به گلو بگو دیگه خواره نداری که بیای گلو این گپ مفت نه عجب به جای نگذاریم معلوم میشه با ما خودت تو که چه نمیگذاری تو خودت پولام تیجی من خودم نمیای گلو چه خوش نمیای من گلو بد نمیای بده گپ مفت نه برو برو خود بگو بد نمیای ما بد نمیای ما از تو بد نمیای تو از ما بد نمیای کجای خانم کجای کجا کی کجای کجای خانم کی خانم کجای خوار تو ها خوار تو بخونه بالا چی بخونه خوار خونه معلوم میرم اونجا بعد دست میگیرم مفته که تو بری اینو میته تربیه دادن که بری گیلا سایکو تو کار نگو که ازم دیگر دیخ شیم جنجال کنه بابا راجو عزیز دلم عباس نره چشم من تو خودم خستگوری کلون تو نه قرارم پیارم مادرم خوارم همه چیز تو اگه به گرد میفهمی گولو هیچی به هیچی آقا چی داری؟ چه دشمن تو شده با او؟ پول تو خورده حق تو رسونده گولو هر دفعه گولو چرا برای کلون را تو احترامه یا مادر بگم چون خصلت چیه خب میره گذشت خصلت مردان دیخ شدی پس اشتی کنه گپ بینی گذشت تو خود خصلت مردان بکن گیلا یک چیزی میگم حالا تو گذشت ساعت تو میشه گذشت چیه؟ همین که میگن گذشت خصلت مردان است یعنی یک گپ که میگفته تابالا شده جنجال شده گذشت خیر اگر تو گذشت بگیر اگر برام گلو گیلا چی عباس چون خدا بیامرزه بیبی خدا بیامرزه من گاهی وقتی میگفت سمندر گل بچینه گلا سمندریشه تو گپا نه بیبی خدا بیامرزه من میگی زمان قدیم تو خود تو مال دام تو بوی شیر میده گیلا سگو تو که جنجال کردی هر چی بگی دال تو خودی را بزرگ گپ میدی نه خصلت مردان که مردم قدیم میگفتن خود تو چرا مردم قدیم خصلت مردان یاد گرفتی خب مردم قدیم وقت جنگ چیز میکردن دعوا چیز میکردن گذشت میکردن یک کم طرف گذشت میکرد یک کم گذشت میکرد گپ خلاص میشه پس خدا هم دیگه اشتی پس سر تو سه چهار تا بالشتی تو میذارم من گذشت میکنم حال بزران یکی نفر بالشته یعنی گپ اول آخر تا میگه که نمیگذری نه یا خود تو نه خواه اصلا به قصه عجیب گپ نشو نام خوار نبره فقط نام عجیب بگو که خود گل و خصلت مردان نیه آره من گیلنگ میرم خدای رسید تو به خونه خوبه ببینم گیلنگ بیا به سلام گفت فهمیدی تو کار بزرگ گپ بزنی باید ما تو معلوم میشه چیکار میشه سعی کن میگذری خواه بکنی گل یا نه شما شکم شما بقول میدم شه خربزه سه نیم گوشتمون که بیام به سرا شما برای لقمه نونه خصلت سال 12 رو کنیم بالیا بیا دیگه اگه چه کنه پس وقت بیا خاموش که شب روز بهتر بودی بالیا میدیدم سلام سیسترنی سلامت خوشحالیم بخیر سلامت مدت تو خوب بودن شما خوبه سلامت باشین زنده باشین
کجایی چیکار میکنی؟ هیچ تو رفتم تا سهر خبر گرفتم میرم سرا خودت درسا اشتنی؟ هستیم چیکار کنیم میریم درس رو میخونیم نمیای اخواه خبری هم نمیگیری. خدا نمی‌دونه چیکار کنیم مشغول به می درس یا که این سر زمین ها هم هست رو کل دیگه نمیرسیم چیکار کردی خودی گله گلو چیکار کرد؟ اشتی کردن نکردن برفتم دیره برفتم پیش گیلک برفتم هرچی پیش زری کردن گفتم گیلک جان سعی کن تو بعد به خدا کار خوبینیه که تو مثلا از گلو دیگی حالا هر گپی بوده سخنی بوده جنجالی بوده گذشت نمیگن گذشت خصلت مردان خیر بلی هر چی ما گفتم گیلک خودیم زبونجی گید حتی ماست که من تصاق بالا کنم دیوال بزنه هر چی گفتم گپ گیلک بود نه دیگه من گلو رو نمیشناسم میامونم گلو خسرو بره دارم چی بگی؟ گله که تو سیکو باجی محمد چه ساده گلو برار تو سیکو چه ساده میگه بزی برو خواهم بزنی درد میکنه بزی برو خواهم بزنی درد میکنه از کی بگی به کی بگی عباس خدا لالا رمضانی تا خوب اگه ما رو زال میفهمیده که هیچ آدمیه اگه بان راست خوار میگیره حالا که میته بوشید سه که ما به شما میگم شما هم با جین حداقل برین کار سر گوشی وا کنه خیر بلکه به حرف شما بکنه بلکه مثلا از گلو که بعد میشه از من کاین بعد بیاد شما که بازم با جین کاین وزو بگین بلکه بفهم که دادی مر بگذار بخونه گلو عباس جون تو گیلک دومات خور میشنسی خوی خیسیت به تو معلومه از اون مرغ از اون یک لنگ داره برارمه تا شم تو بگو گیلک گذشت کو صبر تحمل کو میگه گذشت خصلت مردان است باید گذشت دیشته بشی صبر و حوصله دیشته بشی هر چی که بزو بگی از این گوش دوره میره از این گوش میره چی میگه بابا میگه من سمایه به گذشت راست میشنه هم خصلت اصلا اون خور مال مرد نداره من میگه من سادی و من اصلا از جمله بشر نیم یک رقم خور فکر نه میکنه روز ما تایرون بموندم اگه تو خودی گلو جنگ کردی معامله داشتی گپ داشتی دیگیات شده چرا می دادی بر جلوی گشتون اصلا اشتباه از شما نه که دو تا آدم صادر خودی هم انداختیم گلو برار تو از او سرقی تر باز هم گیلک بازی یک با اوی شوشته تره برار تو حال سکو حباس ما و تو از خودم تو خسوربوری منیم ما دومات تونم خوب و بد چون از منه همی گلو برار تا هم یک گوشیار بودینیه چیکار کنم برو کلون منه مگه هم احترام زیر داشته باشم حال احترام داشته باشم بعد داشته باشی حال من خسوربوری کلون منه تا در خونه خدا از او خوشم اکایشا پای به کار دارم از او بدی ندیدم من نمیفهمم که گیلک چی رقم آدمه خیلی باشه اینا که هیچی باز اگه لک بدیدین اگه لطف میکنه میره پیشی بابا میرم یک چرخی به پیشی و میرم شما درد نکنه بگم گذشت کو گذشت خوبه ما و شما آخه پیر کشتگی که خودی هم نداریم بگیم بلکن بفهم ما با میفهمم بابا گفا ما کمی گوش میگه شما مادر خو اینا هم سلام بگو بگیم مادر خو بگو بیا از این دختر حداقل از این دختر اندر خو بیا یک خبر بگیر میایم با ما یک دفعه مادر تو نمیاد میته خون وقتی که بفهم دادی من نمیگذارم چی بگو حداقل بیا بام خونی ما بیا کم بشه یار بشی سلام هم بگی چکی تو سیکو تو بابا بلا بی گسپندام بافتادی بار پند دیگه نمقدارم همین دیگه بیایم بشینیم و دیگه خواهم کنیم بابا میرم علف فریزه دیگه مرگ و خاکی بخوریم دیگه خیلیت باشه جمعگو چه کار کنی همین چرتا گسپنده بیا و دیگه بچه رونی بتانه جیری خیلیت چیگه پای برا غریری اطرافا شما خیریته مادر تو پیار تو خانواده چوچه کوچه همه خوبه ایشتن هم خانواده شما هم شکر فضل خدا دم کردی بعد هم بگه شکر خوبه کجیر جو بله برو بیانم پیش تو برو چند کلمه گپ بدشتم امر کو بفرما من خدمت یعنی ما یک بعد بکردیم همین خوار خور برار تو داده خدا نکنه تو سعی کن اگه هر جنجال داره برار تو خوده گلو داره خوب چرا همین خوار مرگشتونده گله آه خوب همین از تو میپرسو سیکو جمع گل جو گله برار میفهمی خوی و عادتی و همونه با که جنجال کرده خودی گلو کرده سعیه بکرده انال پا خوب یک کش کرده که دیگه نیتون بخونی پیار تو نی بخونی قیب خشت تو به هیچ جا نمیدارم اختیار تو مدارم مشوتونم دیگه تو پیار مدار تو برارا تو بسر تو حقی ندارم حالا کم برار جو خودی من برار میگی لگ اولی اون بدیده بودی اون بشناختی خوار خو نمیدادی حالی که بدادی آدمونه میگه آمده پیده 30 سال و 30 سبام که بزن آمده پیده کجیر جو اون دو نفر جنجال کردم آره حالا نیونه نیم برار منه
این دو نفر جنجال کردن خود چرا خوار من مگردونه به چی واسطه لالا خود جنجال گذشت کرده خسلت برار. مردانه که جیجو تو برای میگفتی خب دیگه به چی خدمت کنم که گذشت خسلت مردانه یا همی خسلت برار منه؟ تو نه که جیرمی برار تو نه تو برای میگفتی برار ما به حرف که تو- پیار ما مادر ما نمیکنه به حرف ما میکنه نه بو گیلک به حرف ما میکنه خود تو باز هم هرچی نکنی برای بگی گیلک تو شما دو نفر جنگ کردی فایده نداره مرغ گیلک یک لنگ داره بفهمیدی گپ کردن آخر برار ازش شده نمیشه. اون بر نمیده آخر از اشته میشه چی؟ که این نمغزاره ببینید دیگه هر چی میگه به دیگه باشه به کفکیر بالا میگه بگذاره حالی همیشه که جنجال یعنی ما کردن یک بعد دیگه نکردیم این خوار خود بزیداده بابا بعد کردیم یا نکردیم به چی خدمت کنم خون ما- نمیدادی لالا ما به زور آمدی خود چما جری کرده گیلک بدید خوار خوب دادیم بریو دیگه حالی دیگه که بدادیم بدادیم دیگه چی خدمت کنم اون رمضان هم دوماد مانه نیه اوه با خدا قسم تو گادم نیه اوه تو که جی هر چی بگو تو هم فایده نداره نه ما به تو- برو فایده نداره برو بخیر بریم برای بگو شما دو نفر جنگ کردیم هم گل و گیلک جنگ کردم این وزو چی رفته داره بابا پند فیاده بودم تو همین گپ خود تکرار میکنی بفهمیدو بگو که گلو جی تو گیلک بریو. جنگ کردم دیگه که جی اوه خود تو که حال میگی که من تو 5 دفعه گپ خود تکرار کردی خوب همین گذشت خصلت مردان است یا نه برو جو امی گپ تو صحیحه امی آه. گذشت قسلت مردانه ها خو حالی که برار بگی نه ازمی کار خو گذشت نمیکنه ازمی دقیقه بغیری خو ازمی جنجالا خو گذشت نمیکنه از دست به چی کار برمیای که ما برم بکنم تو بگو اگه به ما باشه که به خدا قسم اعمال ما گذشت میکنم این سکو این گپ هم مردم قدیمه که میگه گذشت خصلت مردانه ولی برار میگی لنگ نمیکنه فلان میگه مرغ یک رنگ داره خدا و سلام قطع رابطه اونا این طرف چون بار این طرف چون والله خرافیدا میشه بعد میشه گپ تابالا نگردیم تو هم دون به خیریات شدی به کنکبات بیای سه کنید که با این داشت چه کار میشه برو جو خیلی مونتا که جیری معامله رنگ نداره نه فایده نداره فایده نداره برای این کار نداری خیلی میشه برای برو خداحافظ تو بخیر برو خب گلو را نصیحت کن تو هم نگه بگو که ما برای، میدی تو هم هم گلو برای نداره کجا میری تو ایت بیا بدیم پیش بابا پس ایت برو میری من تو به دکون کام کار دارم متعده تو سی و تکلی گنده که بیام ده گپ مفت بزنه که ما اشتباه کرده خوار خوبه دادیم ببین برار شما تا کاری میشه میای میگه گذشت خصلت مردانه گذشت خصلت مردانه باشه که کاری که گیلک نمیکنه یک دیونی سادی شما داشتی یکی هم ما داشتی با بیا بری خوار خوبه دادیم نگاری چی گیله داری مغز سر شما خرابه بسیار که بسپندار نگاه کن بابا چکی برگ بخوریم سری کوی بلند یک دانه گندم سری کوی بلند یک دانه گندم غریبی میکنم به ملک مردم غریبی میکنم سوزی نداره شلیم شاق میکنم دودی نداره ساعتی بندی دست و طلای براجو ستکه من باری تو خوش نبایه ستکه من باری تو ماشی از ایران ملی مونده نباشی آمدم ایمانی می الله تشک میزنه در جهانی می بخون دیگه بخون و علیکم بیشتر نگونو یادیم خیلی راحت باش بلو بله باید خود لم دادی به بغل فلوش چیکار کنم چهار بیتی میشونی گفتم جا هفته بیا میگه کمی بلایی شو آه بله خوبه دیگه میگم بله من نمیفهم خود این باجی خود گیلک چه کار کنم به چیز زبون خودی ازی گپ زنه عباس برفتی بود هرچی بزی گفتی بود توی به گپی گوش نکشیدی بود بله باز مرفتم بله گفتم ازمی گلو ازمی گپای ازمی برمی جنجالا و اینا تیر باش گیلک میگه گذشت خصلت مردان است آدم باید گذشت داشته باشه ما و شما باید صبر و تحمل ما خیلی باشه هر چی بزو بگفتم گلو فقط از این گوش دوری از این گوش بیری شد بله اصلا یک ذره میگه من دیگه گلو خود سلام علیک ندارم یا اون نمیشناسم نه خسور بری من نه تا بالا نه چی نه هم زن خور بخونه یا بزنم ما برو جا گذشت میکنیم
ما دل ما هست برای پیش برای حساب گفتن شما ما گذشت میکنه گپی بود تیر شد اگر هر گپی بود ما گذشت میکنه برای خود بگم ما حساب ما رانی ما میره به خونی نمیره خلاص این نمیاد چوکو من مال بزرگ همین گفتم حداقل تو همین گلو خیلی مثلا تو کم فکر تو بواتره گلو باز کم تکلیف اعصاب داره مثلا یک وقت شکست عشقی خورده بعد یک ذره صبر تحمل بکنی تو گذشت کنی هر چی که میگی گلو خوب این بزرگ هر چی میگی خلاصا مرغ یک لنگ داره میگم نه دیگه گوبنم گلو من خسوربری دارم نه دیگه میشناسم نه دیگه تا و نه بالا خلاص نه هم سر من به گذشت و میشه نه هم خصلت مردانه دارم من خود من گذشت میکنم خود من برفتم دم سرای رفتم برفتم من برو خوری اشتی کنم به برادر دم سرا خونه کرد خیره باشه گلو بقصی از این گپا دم سرا خونه کرد من برفتم به خونی رفتم تک تک کرد دم سرا خونه کرد ولی هی گلو چی بگی میگه از کی بگی به کی بگی دست من بگیرد من ببره اگه میشه اگه ساعت چپات هم بزنه من اگه ساعت بالا کرد من ببره اشتی میفهم گلو جو تام خود خسوربینی منه او باجی منه بابا فرق نمیکنه تو رانو معزو بیشتر مایم به خاطر که تو به ما زحمت خیلی کشیدی تو مثلا به جا خسور منی تو مثلا به آدم کلونی خیلی کال مثلا تو کم تکلیف اعصاب داری گیلک هر چی نگی از تو بیشتر میفهمه نمیفهم مردی پا خود به یک کش کده که من کینی یا گیلک کینی شطوره تو سر به گذشتینا والا میشه خیلی بقصی و نباشیم اینجا پس خود پرتو دی و بیت تیر میشدم صدا تو بشنیدم دیوار خورد انداختم گفتم باشه برم پیش گلو خسور بری من اول در به چر بیاری به چا خور بیاری بابا سلام بیاری فهمیدی همین دست من بگیرد ببره اگه حساب بمیجی ببره میرشتی حساب ببره دست من بگیرد اگه ساعت چپات را بزنم کلیخ بالا نمیگیرم نه خدا نکنه باشه بابا بلکه مادر خو اینا ری کنم زن خو اینا ری میکنم به سرای اینا کالد خوار هم بشینه زنکا بشینه امور بفهمن سر گوشی رو کنه بقصی از این گپا نباش خیره باشه بفهمیدی بله خوبه تیار بشی گلو منتظر بچه خو اینا ول داری بیاری به خونه ما که باز زمستون میشه میگی نمیشه خود سراشو ما خونه کرد بنا به خدا کرو همین گذشت میکنه هم حساب همین گلگ گذشت کنه حساب اینطوری که ایشالا ایال مقبول خودم گذشت کرد تا چند شای با چاخ خود درک بیارک همین که خاطر باز زمستون میشه گلای میشه بیا چند شای بخونیم و بس که با چاخ خود بیار سه کوشش نمو خدایش یارا گذشت میکنه خودم سه کلا میشه مقبولی چت میکنه سری کوی بلند یک دانه گندم غریبی میکنم من ملک مردم الله غریبی میکنم سوزی نداره الله شلیم چاق میکنم دودی نداره ساعتی بندی دست و طلای بلند جو ستکم بری تو خوش نواره